girls with their nails done now. Girls with their روزتون بخیر. تو ویدیوی قبلی صحبت از تپختر یا پولسار کردیم و قرار شد شبیه سازیش بکنیم. من یه ویدیو جدا برای این ضبط کردم و خیلی قشنگه ما بتونیم این تپختر یا پولسار رو اینجا ببینیم. ایده‌ای که به ذهنم رسید اینه که ما به جای خورشید در واقع بیایم یه تپختر یا پولسار بذاریم. خیلی من سریع میرم سراغ ویدیو. اول چیزی که بررسی کردم دیدم من اگر خورشید رو با یه ستاره‌ای مثلا مثل اینجا ما میتونیم جایگزین بکنیم Replace Object، مثلا با ستاره شباهنگ حالا کوچولوه سیریس، میدونید این ستاره شباهنگه و اینم یه کوتوله سفیدیه که در کنار شباهنگ داره کار میکنه. فکر میکنم یه چیزی بین BC AU یا فاصله نجومی بینشون فاصله هست و یه کوتوله سفیده. من اینو میذارم اینجا، کارمون یه مقدار راحت‌تر میکنه. یه کوتوله سفیدیه که در کنار شباهنگ داره کار میکنه. میدونی شباهنگ بزرگترین ستاره شبیه که از رو زمین میشه دید و اطلاعات و مشخصات این سیریس B یا این شباهنگ B رو من اینجا دارم میبینم. میبینید جرمش یه ذره از خورشید کمتره و شعاعش یه ذره از زمین کمتره، پس خیلی فشرده است، چگالیش خیلی بالاه. من برای اینکه زودتر بتونم به اون پولسار یا تپخترم برسم و اون صحنه‌های قشنگی که دوست دارم رو ببینم، میام چگالی اینو میبرم بالا و یه مقدار میدان مغناطیسیشو، یه مقدار که خیلی زیاد میدان مغناطیسیشو تقویت میکنم و امیدوارم به اون تپختر که میخوام برسم. خب من تا یه حد زیادی چگالیشو بردم بالا. میبینید وقتی من چگالی رو دارم میبرم بالا، جرم که همون ثابته، شعاعی که به اندازه تقریبا یه ذره کمتر از زمین بود حالا به حدود 12 کیلومتر رسید. همون جرم، چگالی بالاتر، شعاع کمتر. و این فکر میکنم من قبلا اینو تست کردم، این آماده تپختر شدنه، فقط میدان مغناطیسی نیاز داره. خب ما اینجا تو شبیه ساز میتونیم میدان مغناطیسی هم بهش بدیم. قبل از که من میدان مغناطیسی بهش بدم برم وضعیت فعلی زمین رو ببینم آیا این رو زمین تأثیری گذاشته. جایگزینی این یه ذره سرعت شبیه سازی رو بیشتر میکنم. خب چیزی که رو زمین من میتونم ببینم، خب دمای زمین که خب شدیداً اومد پایین چون خیلی فشرده شد به جای خورشید این شباهنگی که اومد و زمین داره دما از دست میده. سرعتش هم حالا تقریبا همونه، یه مقدار طول سال طولانی تر شد و قابلیت حیاتش هم احتمالاً داره کمتر و کمتر میشه. حالا تا الان هولوش 80%، ولی خب داره کاهش پیدا میکنه به گذر زمان. ولی خب حالا هدف این ویدیو این نیست. من میخوام تپخترم رو ببینمش اینجا. خب میام سراغ میدان مغناطیسیش. میدان مغناطیسیشو یه مقدار تقویت میکنم، یه مقدار که خیلی زیاد تقویت میکنم و اینجا تو شکل ما یواش یواش باید ببینیم که این تغییر خب این ورژن اولیه تپختر اومد اینجا. من بزنم و زوم بکنم، میبینید حالت اون پولسار یا تپختر رو پیدا کرد. در واقع ستاره‌ای شبیه ستاره نوترونی تپختر یا پولسار که چگالی بسیار بالاست و به خاطر میدان مغناطیسی خیلی قویش این تشعشعات رو میبینید داریم روش میبینیم و به شدت و با سرعت بالا دور خودش میچرخه. از حالا تپخترهایی که شناخته شدن، از جوونترهاشون که سریعتر میچرخن، بعضن تو ثانیه میبینید چندین بار دور خودش میچرخه، تا حالا تپخترهای قدیمی تر که شاید مثلا هر 10-20 ثانیه یه بار دور خودش میچرخه و میبینید داره حرکت میکنه. من بازم میدان مغناطیسیشو تقویت میکنم صحنه قشنگتری بتونم ببینم. خب حالا یه مقدار تغییر کرد و این تابش رو اینجا میتونیم ببینیم. بیشترش من میکنم بازم. خب میبینیم که چه اتفاقی افتاد.
یه پولسار تپقتر خیلی قوی و به سرعت داره دور خودش میچرخه، شعاع تابشش خیلی بالاه. برم ببینم وضعیت زمین چی جوریه. خب وضعیت زمین منفی 136 درجه دما، طول سالی یه ذره طولانی تر و وضعیت حیات که احتمالا با توجه به این تابشا که اصلا وضعیت حیات اینجا خیلی دیگه، حالا این 66 درصدی هم که نوشته بر اساس موقعیت دما و آب و اینا داره میگه، وگرنه قابل سکونت اصلا نیست برای موجودات زنده. خب من شبیه سازی رو ادامه بدم. حتی میتونم اینو بزرگترش کنم، بازم میدان مغناطیسیش رو تقویت بکنم، ببینیم چه اتفاقی میفته. میبینیم خیلی بزرگتر شد، یعنی تا زحل و تا انتهای منظومه شمسی یعنی پلوتو رو هم رد کرده و این تشعشعات رو اینجا ما داریم میبینیم. خب هدف دیدن این تپقتر یا پولسار بود. ممنون که این ویدیو رو دیدید. حالا ما تو سناریوهای بعدیمون از این استفاده خواهیم کرد. خسته نباشید.